رج 33 دوباره دونه حاشیه رو بر میدارم، شروع میکنم به بافت دونه های روم. دوباره میام این دوتا دونه رو به این شکل یکی میکنم، دونه ها رو میبافم. دوباره میرسم به این قسمت، به این حالت یکی میکنم. دوباره دونه های رو میبافم، به این دوتای آخر که رسیدم جابجا میکنم و به رو میبافم. دوباره 1 2 3 4 5 6 یه جوته خط وسطم. دوباره یک جوته 1 2 3 4 5 و 6. 1 2 3 تا میبافم. دوباره یه دونه اضافه میکنم، یه دونه به رو، 3 تا دونه به زیر رو میبافم. دوباره یه دونه به رو، همینجا یه دونه اضافه میکنم و دوباره 2 و 3. دوباره برگ بعدیمه باید باز بشه. دوباره دونه های زیر رو میبافم، به این قسمت که رسیدم یک جوته دونه به زیر، یک جوته. و میبینید بچه ها وقتی یه مقداری بافته میشه بافت ساده است، فقط یکم دقت میخواد. ببینید چه خوشگل شد، یه حالت برجسته و شیکی میده. دوباره دوتا یکی، اینجا هم دوتا یکی، برگم بخواد بسته بشه این دوتای آخر به این شکل و باز دوتا یکی به سمت راست و دونه ها به رو. دوباره پشت کار رو میبافم، برمیگردم. در رج 35 دوباره دونه های رو بافتم، میام اینجا دوباره دوتا یکی به زیر، دوباره دونه ها رو به زیر میبافم، میرسم این قسمت، دوباره دوتا یکی، دوباره میام دوتا دونه به رو میبافم، میام این قسمت جابجا میکنم دونه ها رو و میارم روی میل و به رو یکی میکنم. دوباره دونه های زیر رو میبافم، 3 4 5 6 و 7. یک جوته دونه به زیر، دوباره یک جوته، 1 2 3 4 5 6 و 7. دوباره دونه های رو میبافم تا یه دونه مونده به آخر. 2 3 4 میام یه دونه اضافه میکنم. دوباره یه دونه به رو، 3 تا دونه به زیر، دوباره اینجا یه دونه به رو، یه دونه اضافه میکنم و 4 تا دونه به رو میبافم. دوباره باز شدن گلبرگم هستش. 4 5 6 7. میبینید یه جوته، یه دونه به زیر، یه جوته، 1 2 3 4 5 6 و 7. دوباره دوتا یکی بلافاصله، عادی به رو، دوتا به رو، دوباره دوتا یکی، 2 و 3، دوتا یکی و دونه ها به رو. رج پشت کار، رج 36 رو میبافم، برمیگردم. رج 37 دوباره دونه های رو میام دوتا یکی، یه دونه به زیر،
و 2 تا یکی دونه هم جهتش تغییر کنه. میلم هدایت چه سمت راست، یه دونه به رو، دوباره میام این قسمت، میام به این شکل میگیرم، جا به جا یه دونه به رو و بعد یکی، دوباره دونه ها رو به زیر میبافم، دوباره یک ژوته، یه دونه به زیر، دوباره یک ژوته و دوباره دونه ها به زیر. به این شکل دوباره میام، 1 2 3 4 5، یه دونه اضافه میکنم، یه دونه به رو، 1 2 3، دوباره یه دونه به رو اضافه میکنم، 1 2 3 4 5، دوباره برگم رو میبافم، 3 4 5 6 7 8، دوباره یک ژوته، یه دونه به زیر، یک ژوته، دوباره بافتم رو ادامه میدم، دو تا یکی به رو، یه دونه به رو، دوباره 2 تا یکی به زیر، یه دونه به زیر، دوباره 2 تا یکی به زیر و دونه ها به رو. ببینید کار به این شیکی و زیبایی در اومده. رج پشت کار رو میبافم، رج 39، دوباره دونه حاشیه، دوباره دونه های رو بافته میشه. حالا باید این ستا رو یکی کنم به این شکل. اول میارم این دوتا رو سر میل، دوباره به این شکل میگیرم، میارم به این حالت، دوباره سر میل و حالا 3 تا یکی میکنم به این شکل. دوباره جا به جایی دارم، میارم سر میل، یکی میکنم، دوباره برگم رو 3 4 5 6 7 8 و 9، دوباره ژوته، یه دونه به زیر، ژوته، دوباره 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9. دوباره دونه های رو میبافم، 1 2 3 4 5 6، یه دونه اضافه میکنم، دونه به رو میبافم، دوباره 1 2 3، یه دونه به رو، یه دونه اضافه میکنم و دوباره دونه ها رو به رو میبافم. میرسم دوباره به برگم، 2 3 4 5 6 7 8 و 9، یه ژوته، دونه به زیر، یک ژوته، 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9، 2 تا یکی به رو. دوباره این ستا رو، اول این دوتا رو به این شکل میارم روی میل، حالا به این حالت برش میگردونم، دوباره میارم سر میل و حالا ستا رو با هم یکی میکنم. دوباره
دونه های روی بند رو میبافم. ببینید به این حالت. پشت کار رج 40 رو میبافم برمیگردم. فقط حواستون بچه ها باشه در رج 40 این قسمت 3 تا 1 رو از پشت به زیر ببافید، این دوتا رو که رج روی کار بشه به رو. الان میخوام رج 41 رو ببافم. شروع میکنم به بافت 5 تا دونه به رو. ببینید الان این 3 تا 1 اینجا به رو شد. حالا این دوتا رو جابجا میکنم و یکی میکنم. به این حالت میارم. حالا اینجا فقط میبافم. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 و 21. دونه ها رو به رو 1 2 3 4 5 6. حالا یه دونه دیگه 7 اضافه میکنم. یه دونه مونده به آخر. دوباره 3 تا دونه به زیر میام اینجا، یه دونه به رو، دوباره یه دونه اضافه میکنم، دوباره دونه هام رو به رو میبافم، میام اینجا کل دونه ها رو به زیر میبافم. خب ببینید کامل بافتم دونه ها رو به زیر. ببینید اینجا رو باز توی 3 تا 1 گفتم از پشت در رج 40 به زیر ببافید که اینجا بشه به رو. دوباره میام 2 تا 1 رو ساده به این شکل انجام میدم و بافتم رو ادامه میدم. رج پشت کار رو میبافم برمیگردم. رج 43 دوباره دونه حاشیه رو برمیدارم، دونه به رو میبافم تا 2 تا مونده به آخر. به این شکل دوباره جابجایی به این حالت دونه رو یکی میکنم. حالا برگم رو دوباره این یکی رو جمعش میکنم، میبافم دونه های زیر رو تا برسم به دوتای آخر. به این شکل. حالا دونه هام رو جهتش رو تغییر میدم و یکی میکنم. دوباره دونه ها رو به رو میبافم تا یه دونه مونده به آخر. اضافه میکنم، دوباره یه دونه به رو، 1 2 3، دوباره یه دونه به رو، دوباره اضافه میکنم، دونه ها رو به رو میبافم، دوباره 2 تا 1 دونه های زیر رو میبافم، جهت دونه ها رو تغییر میدم، 2 تا 1 میکنم، دوباره این 2 تا دونه رو به این شکل میگیرم و به رو یکی میکنم و ادامه بافت. ببینید به این شکل میبافم، رج پشت کار رو برمیگردم. خب بچه ها ببینید رج 45
شما اگر خواستید که این بافت رو ادامه بدید، دوتا دوباره به این شکل برید بالا، رج 45 رو میایین مثل رج 23 انجام میدید. یعنی از رج 23 تا رج 45 همین کار رو تکرار میکنید. حالا به هر چند تایی که میخواین این دوتاییتون شکل بگیره. من دیگه نمیخوام ادامه بدم. اگر شما پس خواستید ادامه بدید، از این قسمت یعنی رج 45 دوباره از رج 23 شروع میکنید و بافتتون رو ادامه میدید. حالا به هر چند تایی که خواستید، رج 23 تا 45، رج 23 تا 45. حالا من میخوام این قسمت آخر، برگ آخر رو بهتون نشون بدم. پس دوباره من فرض بر این میذارم که من هر تعدادی که خواستم این برگ رو بافتم و اومدم بالا. میام دوباره دونه حاشیه رو بر میدارم و شروع میکنم به بافت دونه های رو. میام دوتا یکی، دوباره دونه های زیر رو میبافم. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 و این دوتا رو جهتشون رو تغییر میدم و دوتا یکی میکنم. حالا میام اینجا یه دونه اضافه میکنم و شروع میکنم به بافت دونه های روم. ادامه میدم دونه های رو. حالا یه دونه به زیر میبافم. این قسمت رو میام 1 2 3 4 و 5 دونه به زیر رو میبافم. دوباره دونه های رو میبافم. دوباره دوتا یکی، دونه های زیر بافته میشه. جهت دونه تغییر میکنه دوتای آخر و یکی میکنم و کل دونه ها رو به رو میبافم. پس فقط حواستون باشه این قسمت رو اینجا که باز میکنم، این قسمت رو هم این اول اضافه میکنم و اینجا انتها. رج پشت کار رو میبافم. رج 47 دونه حاشیه رو بر میدارم و دونه ها رو به رو میبافم. دوباره دوتا یکی، دوباره دونه های زیر رو میبافم. اینجا دارم برگم رو جمع میکنم به این شکل. دوباره جهت دونه تغییر و دوتا یکی. دوباره دونه رو به رو میبافم. اول باید اضافه کنم. حالا دونه ها رو به رو میبافم. این قسمت حالا این دونه زیری که اینجا هست رو با این میگیرم. اول جهت اینو تغییر میدم. حالا از پشت میگیرم. این رو هم همینطور میارم جلو، یه پیچ بهش میدم و به رو میبافم. حالا 1 2 یک ژوته، یه دونه میبافم. دوباره یک ژوته و 1 2.
این دونه زیر رو به این شکل برمیگردونم و دوتا یکی به رو انجام میدم. پس این قسمت هم به این شکل شد، دوتا زیرا. دوباره دونه های رو میبافم. یه دونه اضافه میکنم. دوباره دوتا یکی برگم رو میبافم به زیر. این مدل به نسبت مدل‌های دیگه کامبای بیشتری میبره، چون ما هی برگمون رو باز میکنیم و بعد جمع میکنیم. به نسبت پترن‌های دیگه کامبای بیشتری مصرف میکنه، ولی در عوضش سه‌بعدی خوشگل برگمون رو میده. پشت کار رو میبافم، برمیگردم. رج 49. دوباره دونه های رو میبافم، میرسم به برگم برای جمع کردن. جمعش میکنم. دوباره بافتم رو ادامه میدم تا باز برسم به قسمت آخر. دوتا مونده، به این حالت میگیرم و یکی میکنم. یک دونه اضافه میکنم. 10 تا میبافم. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. دوتا رو با هم به این شکل جا به جا میکنم و به رو یکی میکنم. دوباره دونه های زیر رو میبافم، میرسم به این خط وسط. یک ژوته، دوباره ژوته و دونه ها رو به زیر میبافم. دوباره میام دوتا یکی میکنم معمولی و دوباره 10 تا رو میبافم. 5 6 7 8 بشمورم چه جمعت باشه. 10 تا. 2 4 6 8 درسته. 9 10 و دوباره یه دونه اضافه میکنم. دوباره دوتا یکی، دونه های زیر رو میبافم. به این حالت جهتش رو تغییر میدم و بعد ادامه بافتم و کار به این شکل میشه. این هم برگ تکیمه. رج 51. دوباره دونه حاشیه رو برمیدارم، دونه به رو میبافم. دوباره دوتا یکیم رو انجام میدم. دونه های زیرام رو میبافم. 3 4 5 6 7 8 9 و به این شکل دوتا یکی آخر رو انجام میدم. حالا یه دونه اضافه میکنم. دونه به روها رو میبافم. 3 4 5 6 7 8 9 10. این دو طرفش 10 تا باید به رو باشه. دوباره میام به این شکل میگیرم، دوتا یکیم رو انجام میدم. دوباره برای باز شدن برگم میبافم. یک ژوته، دوباره دونه به زیر یک ژوته و ادامه میدم. دونه های زیر رو میام اینجا دوتا یکیم رو انجام میدم به صورت ساده. دوباره 1 2 3
4 5 6 7 8 9 2 4 6 8 9 10. دوباره یه دونه اضافه میکنم. دوباره میام دوتا یکیم رو انجام میدم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. دوباره دوتا یکی و دونه های رو. ببینید برگم هم اینجا داره تشکیل میشه. میبافم برمیگردم. رج 53 دونه های رو میبافم. دوباره دوتا یکیم رو انجام میدم. میام اینجا دوباره دونه های زیر رو میبافم. میام دوتا یکیم رو انجام میدم. به این شکل دوباره میام یه دونه اضافه میکنم. دونه ها رو به رو میبافم. ببینید بعد از بافت 10 تا دونه روم دوباره جا به جای یه دونه دارم. اول به این شکل، بعد میارم سر میل و این دوتا رو یکی میکنم. دوباره دونه های زیر رو میبافم. به این خط وسط میرسم. ژوته ژوته و دوباره دونه های زیر. دوباره دوتا دونه یکی. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 و دوباره یکی یه دونه اضافه میکنم. حالا دوتا یکی برگ آخرم. دوباره دونه ها رو میبافم. به این شکل جهت رو تغییر میدم. دوباره دوتا یکی و دونه به رو. ببینید و به این شکل میبافم برمیگردم. رج 55 من دوباره اینجا قسمت رو بافتم، برگو جمع کردم چون دیگه مشخصه. دوباره میام اینجا یه دونه اضافه میکنم. دوباره 10 تا به رو میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10. دوباره جابجایی دونه به رو یکی میشه. دوباره 1 2 3 4 5 6 یه ژوته، یه دونه به زیر، یک ژوته و دوباره 2 3 4 5 و 6. دوباره میام دوتا یکی معمولی. 10 تا به رو. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10. دوباره اضافه کردم. دوتا یکی برگ بعدی. 1 2 3 4 و 5. دوباره دوتا یکی و دونه به رو بافته میشه و به این شکل. خب رج 57 دوباره این برگ رو انجام دادم. دوباره میام اینجا این قسمت رو اضافه میکنم. دوباره 10 تا میبافم. 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10. دوباره جا به جای یه دونه تکرار فعلا. دوباره دونه زیر. 3 4 5 6 دوباره
تا یکی، بافتم رو بنزه 10 تا میبافم. دوباره یه دونه اضافه میکنم، دوباره 2 تا یکی، دوباره 2 تا یکی و دونه ها به رو. رج 59 هم باز مثل همینه، رج 59 هم میبافم برمیگردم. خب من رج 59 و 60 رو بافتم، حالا میخوام رج 61 رو ببافم. اینجا دیگه ما باید دونه حاشیه رو برمیدارم، دونه های رو میبافم، باید 3 تا یکی بکنم، این دوتا رو به این شکل، حالا به این حالت میارم، حالا میارم سر میل و اینها رو با هم 3 تا رو یکی میکنم. میام باز یه دونه اضافه میکنم، 10 تا دونه روم رو میبافم، 2 3 4 5 6 7 8 9 10 جا به جای یه دونه به این شکل. حالا دوباره دونه ها رو میبافم، ژوته به این خطم میرسم، دوباره ژوته و دوباره بافتم رو ادامه میدم. دو تا یکی، دونه های روم رو میبافم، اضافه میکنم، دوباره باید 3 تا یکی بکنم به این حالت، به این شکل. حالا میارم سر میل و بعد 3 تا یکی. رج پشت کار رو میبافم برمیگردم. بچه ها کار رو ببینید، منتها چون اینجا میل من الان کوچیکه، چون اضافه شده نمیتونم زیاد بکشم و کامل بهتون نشون بدم. حالا اینجا جمع بشه بهتر دیده میشه. فقط حواستون باشه در رج 62 جوری ببافید که این یکی شدن، یعنی از پشت به زیر ببافید که اینجا به رو بشه. حالا دوباره رج 63 دونه ها رو به رو میبافم، این دونه رو به رو میبافم و حالا اضافه میکنم. دوباره دونه های رو 10 تا میبافم، دوباره 2 تا یکی، کل دونه ها رو به زیر میبافم، مال برگم رو میبافم. ببینید بدون هیچ کم و زیادی دونه های زیر رو بافتم، دوباره میام 2 تا یکیم رو انجام میدم، دوباره دونه های روم رو میبافم، 3 4 5 6 7 8 9 و 10. ببینید این یکی شدن به روه، دوباره اینجا اضافه میکنم و دونه ها رو میبافم. رج 64 رو میبافم برمیگردم. رج 65 کل دونه ها رو به رو میبافم تا 2 تا مونده به آخر. پس دونه ها بافته میشه. ببینید به این شکل. حالا جا به جای یه دونه دارم،
دونه رو به رو میبافم، میرسم به اینجا، 2 تا یکی، دوباره دونه های زیر رو میبافم. برگ تکیم هستش، باید جمعش کنم. دوباره میبافم، به 2 تای آخر که رسیدم به این شکل برمیگردونم و یکی میکنم. دوباره این 2 تا دونه رو به این حالت میگیرم و یکی میکنم و کل دونه ها به رو بافته میشه. رج 67 کل دونه های این قسمت رو بدون هیچ کم و زیادی به رو میبافم. پس دونه حاشیه رو میبافم، کل دونه ها به رو بافته میشه. میبافم، دوباره این قسمت جمع میشه، دونه برگمون ابتدای کار جمع میشه، دوباره کل دونه ها به زیر بافته میشه تا 2 تای آخر. به این شکل میگیرم، 2 تا یکیم رو انجام میدم و دوباره کل دونه ها به رو بافته میشه. اینجا به این شکل به رو بدون هیچ کم و زیادی میبافم. پشت کار رو میبافم، برمیگردم. رج 69 باز کل دونه ها رو به رو میبافم، دوباره میام این قسمت 2 تا یکیم رو انجام میدم، دوباره کل دونه ها رو به زیر میبافم. ببینید دیگه این برگ آخره و باید به همین حالت کم کردن رو ادامه بدیم. دوباره کل دونه ها به رو بافته میشه. رج پشت کار رو میبافم، دوباره برمیگردم. خب ببینید عزیزان، من بافت رو ادامه دادم از رج 71 تا رج 84، یعنی تا رج 84، یعنی 84 رو میبینید نخم اینجاست، من دیگه 84 رو نبافتم، یعنی رج پشت کار. پس بافت ما از 84 رج تشکیل شده و دوباره بافت ما از قسمت رج 1 یعنی رج 85 میشه رج 1 مون. من بدون هیچ گونه کم و زیادی این روها رو همون 17 تایی که بود بافتم. این قسمت یکی شدن دیگه. رج پشت کار به رو ببافید که اینجا به زیر بشه. 2 تا از این قسمت 2 تا از این قسمت بگیریم، با همین یه دونه میشه 5 تا زیرم و این هم همون 15 تا باقی موند. یعنی هر تعداد دونه ای که همین ابتدای کار داشتید در انتهای کار هم باید داشته باشید. قبل از ترک کانال اگرم عضو کانالم نیستید حتما دکمه سابسکرایب رو فعال بکنید. لایک و کامنت هم یادتون نره. سوالی داشتید در کامنت برام بذارید، پاسخگو هستم.